شود در عرصات آن مهر علیست و بر نام محمد بلند بفرست صلوات. خوشنودی روح مطهر آقا رسول الله اهل بیتش، مخصوصا خوشنودی روح مطهر بیبی دو عالم فاطمه زهرا، دیگر صلوات بلند عنایت. خوشنودی روح والدین جمیع شهدا و علما، دیگر صلوات بلندتر عنایت. بسم الله الرحمن الرحیم. یا رحمان یا رحیم. ابا صالح التماس دعا، هر کجا رفتی کربلا رفتی، التماس دعا یاد ما هم سافرا رفتی کاظم رفتی، التماس دعا یاد ما هم باش، التماس دعا یاد ما هم باش، التماس دعا یاد ما هم باش. محبت و مودت اهل بیت صالح امانت آتش جهنم، میگن دو نفر در کربلا، یکی اصای ادب به اهل بیت نمود، به بیبی دو عالم فاطمه زهرا، پادشاهی دنیا و آخرت از او شد. یکی به امام معصوم جسارت کرد، خسرت دنیا و آخرت شد. میگن خر یزید ریاحی راه بر امام بست، بعد از اینکه او نامه ها را نشان دادن امام که مردم کوفه به من دعوت کردند، مردم کوفه از من بسته خواستند که به جانب ایشان بیاید. فرمود آقا جان ابن رسول الله، من از شما دعوت نکردم، یک دانه این نامه ها را امضا نکردم، از شما دعوت نکردم بیایید. صدا اگر صدا زد، حالا که مردم کوفه دست از ما برداشتن و نمیخوان ما را، پس ما به مدینه برمیگردیم. صدا زد ابن رسول الله. صدا زدن ابن رسول الله، آقا جان حسین، آقا جان ما، من مأمورم از جانب عبیدالله زیاد شما رو نگذارم به مدینه بری، هم به کوفه بری. هم میگن صلحی بین حر و امام حسین شد. صدا زد آقا جان حسین، شما یه راهی رو بگیرین که نه منتهی به کربلا به مدینه کوفه، نه منتهی به مدینه جه. شما یه راهی رو برین، منم میرم یه به ابن زیاد میگم من حسین رو ندیدم.
هر دو لشکر با هم آمدن تا غذایا رسید که اسب امام حسین حرکت نکرد به وادی کربلا. امام حسین گفت یاران اصحاب من پیاده شین که اینجا سرزمین کربلاست، وعده ما با خدا در همین زمین. میگن هور به یک طرف خیمه زد امام حسین یک طرف. روز ششم محرم الحرام عمر صد وارد سرزمین کربلا شد، با 10,000 نیرو وارد سرزمین کربلا شد. مقام امام حسین رو میداند، خواست بین امام حسین و یزید صلح کنه که هم به ملک ری برسه هم دستش به خون امام حسین آلوده نشه. اینجا بودن میگن در نشست آخری که با امام حسین داشت، ابی عبدالله صدا زد تو آمدی مرا به قتل برسانی به خاطر ملک ری. آی عمر سعد بیا، من در مدینه بهترین خانه و باغهای زراعتی دارم، همه رو برای تو میدم. دید صدا زد ابن رسول الله اموالم ضبط دولت می شود. آخر صدا زد آی عمر سعد من بهشت و برات تضمین می کنم. صدا زد ابن رسول الله اینجا بود به امام معصوم. میگن صدا زد چه کسی کدوم احمقی هست که نقد و با نسیه عوض کنه. هر میگن ملک ری نقده اما از شما نصیحت، کجا تا قیامت آقا. امام حسین نفرین کرد، صدا زد تو از دانه گندم میل ملک ری نخواهی خورد. صدا زد آقا جان من اگر از دانه گندم میل ملک ری نخواهم خورد به قالب جوشم مرا بسه. حتی به او هم نرسید. خسر دنیا و الاخره. نفرین حضرت زینب و امام حسین گرفت. میگن نه به ای رسید و نه به او. میگن آخر جنون گرفت که هم خون امام حسین ریخته هم به ملک ری نرسید. اما صبح عاشورا حر ابن یزید ریاحی میگن وقتی که با امام حسین مجالست کردن، یک دفعه راه حر که آزاد شد، حر که نجات پیدا کرد، از محبت اهل بیت بود. امام حسین صدا زد ستلت که امک، مادرت به عزاد بشینه. آی حر چرا راه رو بر ما بستی، نمیگذاری ما برگردیم به مدینه؟ صدا زد ابن رسول الله اگر امروز مادرم کنیز مادر زهرا می بود تو عالم سرم بلند بود که مادرم کنیز فاطمه زهرا بود. خاکم بر دهان ابن رسول الله که من به مادر شما اهانت کنم. اگه کس دیگر می بود به همین لحن باهاش صحبت می کردم. یک دفعه امام لبخندی زد، صدا زد آی حر تو به مادرم اینقدر احترام گذاشتی تا که دو دستتون نگیرم من تو رو رهات نمی کنم. صبح عاشورا اومد نزد عمر صد. صدا زد آی عمر صد میخوای با فرزند پیغمبر جنگ کنی؟ گفت چنان جنگ کنم سرها به روی نیزه ها آی بدن به زیر سم اسبا باشه. میگن بدن میگن صدا زد آی عمر صد فردا میخوای چگونه تو رو پیغمبر نگاه کنی؟ صدا زد یا بنیه بیا بریم. برادرش و غلامش رو برداشت. میگن از سفینه خارج شدن به بهانه اسب آب دادن. گفت بیان بریم که پادشاهی عالم جای
های دیگریه. میگن به بهانه اسب آمدن آب بدن، یک نفر از لشکر کوفه و شام دید آی هر ای چه حالتیه من بر تو میبینم. صدا زد اگر به من نشان بدن میگم از کوفه و شام شجاعترین تویی. صدا زد به خدا خودم و بین بهشت و جهنم میبینم. میگن سر رو کج کردن اومدن طرف خیمه های امام حسین. یک دفعه امام حسین صدا زد پیران لشکرم، حبیب ابن مظاهر، موسب ابن اوسجه، عباس جان، قاسم علی اکبر، برین تازه مهمان آمده استقبال کنید. دیدن همه آمدن هر رو پذیرایی کردن. آی دیدن چکمه ها رو پر از خاک کرده برگردن انداخته. اشک ریزان سر بر زمین آمد به طرف کلمه، به طرف حرم امام حسین. آی قاجان هرم پشیمانم من راه بر شما بستم، یبن رسول الله امروز پشیمانم. ابی عبدالله صدا زد آی هر قلب خواهرم زینب راه بر ما گرفتی شکستی. میگن آمد عقب خیمه زنها، صدا زد السلام علیک یا اهل بیت رسول الله. بیبی جان زینب ای دختر بزرگ امیر المؤمنین هر پشیمانم. میگن آمد بیبی صدا زد آی هر اگر تو راه بر برادرم حسین نمیبستی امروز شاید این وضعیت رو نداشتیم. صدا زد بیبی جان آیا از من میگذری؟ گفت به یک شرط از تو میگذرم، تا جان در بدن داری دست از یاری برادرم حسین بر نداری، حسینم بیار و یاوره. صدا زد بیبی جان امروز فقط آمدم این جان ناقابل و فدای آل محمد کنم. اینجا بود حضرت زینب دست بلند کرد در حقش دعا کرد. اومدن خدمت امام حسین، آقا جان به من اجازه میدان بده. صدا زد بذار گرد و غبار از شما زدوده که ما از شما مهمانداری کنیم. صدا زد ابن رسول الله دیگر نمیتوانم. هر 4 تن به میدان رفت. هر میگن خطابه خانای خلق بی وفای کوفه، شما نامه ها بر امام حسین نوشتین، فرزند رسول خدا را خود شمشیر به کمر بستین به قتلش آمدین. میگن انقدر جنگید یک وقتی هر از بالای اسب بر زمین افتاد. صدا زد السلام علیک یا ابا عبدالله. اینجا ابی عبدالله خود را به بالین هر رسانید، پیشانی هر زخم برداشته. حیدر گریه میکنه ابن رسول الله از من گذشتی. ابی عبدالله میگن با دستمالی که همراهش بود پیشانی هر رو بس. صدا زد آی هر تو آزادی، همانطور که مادر بر تو نام آزاده گذاشته. صدا زد آی هر تو امروز از همه ما زودتر به دیدار جدم رسول خدا پدرم امیر المؤمنین نائل میگردی. سلام مرا به جدم رسول خدا و امیر المؤمنین بلسان صلی الله علیک یا ابا عبدالله. شفای مریضان، گرفتاری اهل اسلام، فرج امام زمان یاد کن 3 مرتبه از سوز دل. یا زهرا یا زهرا یا زهرا. خوشنودی روح مطهر محمد و آل محمد جمیع انبیا. بلند بفرست صلوات الله.